وزیر خارجه اسرائیل در واکنش به انفجار در تأسیسات هسته‌ای نتنز گفته کارهایی می‌کنیم که بهتر است ناگفته بماند. روزی پرحاشیه در مجلس ایران، غالیباف آژانس بین‌المللی انرژی اتمی را به کمک به سرویس‌های خارجی متهم کرد. ظریف می‌گوید اگر دروغی هم گفته رهبر او را صادق می‌داند. و از تماشاچیان مقوایی تا عروسک‌های جنسی، شیوه‌های عجیب و جنجالی برای پر کردن صندلی‌های خالی استادیوم‌ها در دوران کرونا. به تیتر اول خوش آمدید. سلام بر شما. پیش از شروع برنامه تصاویر زنده داریم از ساختمان شماره 10 محل اقامت نخست وزیر بریتانیا. همطور که می‌بینید بوریس جانسون نخست وزیر بریتانیا در حال دست زدن هست. دلیل این دست زدن این هست که امروز 72مین سالگرد تأسیس سازمان بهداشتی عمومی بریتانیا موسوم به NHS هست که تمامی مردم بریتانیا بدون پرداخت هزینه‌ای در بیمارستان میتونن از اون استفاده کنن، هر بیماری که داشته باشن، و بسیاری از مردم در این جزیره از این سیستم درمانی حمایت میکنن. خب بریم سراغ خبرهای اصلیمون. در حالی که سوالهای زیادی درباره دلیل انفجار در تأسیسات هسته‌ای نتنز و چند حادثه مشکوک دیگر هنوز بی جواب مانده، دو مقام بلندپایه دولت اسرائیل در نخستین واکنش‌هایشان نقش احتمالی اسرائیل را رد نکردند. وزیر دفاع اسرائیل میگوید کشورش لزوماً پشت همه اتفاقاتی که در سایت‌های هسته‌ای ایران رخ داده نیست. در طول نیم ساعت آینده تیمی از خبرنگاران و کارشناسان ما را همراهی خواهند کرد برای این خبر و خبرهای بیشتر. پیش از هر کس بریم سراغ اشکان صفایی، خبرنگارمون در حیفا اسرائیل. اشکان، میدونم که مقامات اسرائیلی بالاخره شروع به صحبت کردن، بهمون بگو که چه گفتن. بله، بنی گنتس کفیل نخست وزیر و وزیر دفاع اسرائیل صبح امروز در مصاحبه‌ای که با رادیوی ملی اسرائیل داشت گفت هر کسی هر وقت که بخواد میتونه در واقع اسرائیل رو متهم بکنه و به اسرائیل شک داشته باشه، اما به گفته او این به این معنی نیست که هر اتفاقی در ایران میفته اسرائیل مسئولش هست. گفت که برنامه اتمی ایران به گفته او نه فقط برای اسرائیل بلکه یک تهدیدیه برای کل جهان و اسرائیل هر کاری که بتونه میکنه برای اینکه در واقع از اتمی شدن ایران جلوگیری کنه. گفت اما این سیاست اسرائیل نباید به این معنا تفسیر بشه که در واقع هر اتفاقی در ایران میفته مسئولش اسرائیل هست. بعد از این مصاحبه هم بنی گنتس یک مصاحبه‌ای با رادیوی ارتش اسرائیل داشت. در اونجا هم دوباره گفت که اسرائیل هر کاری که بتونه میکنه تا ایران اتمی نشه. وقتی که ازش به صورت خاص پرسیده شد که آیا اسرائیل نقش داشته در رخدادهای اخیر از جمله در نتنز، گفت که نمیتونه در واقع رخدادهای خاصی رو مثل این رخداد یا رخدادهای دیگه تایید یا تکذیب بکنه. در کنار بنی گنتس، گابی اشکنازی وزیر خارجه اسرائیل هم امروز مصاحبه‌ای داشت با دو روزنامه معاریف و جروسالم پست. او در اونجا گفت که سیاست دولت‌های مختلف اسرائیل در سالهای گذشته این بوده که اجازه ندند که ایران اتمی بشه و در این زمینه هم تلاش میکنن. وقتی که اونجا هم از او پرسیده شد که آیا اسرائیل در این اتفاقی که در واقع در نتنز افتاده رخ داده، گفت که اسرائیل دست به اقداماتی میزنه که بهتر گفته نشن و ناگفته بمونن. ممنونم از تو. هوشنگ حسنیاری تحلیلگر مسائل نظامی هم به ما پیوسته. آقای حسنیاری، اگر اینها همه طبیعتاً گمان زنی هست، اما اگر آنطوری که بعضی‌ها دارن میگن این حمله از یک سمت کشور خارجی بوده باشه، محتملاً اسرائیل، چه گزینه‌هایی بیشتر محتمل هست؟ آیا با جنگنده بوده، آیا با پهپاد بوده، یا خرابکاری از طریق حملات سایبری؟ همونطور شما اشاره کردین این بیشتر گمان زنی است تا اینکه دقیقاً اطلاعاتی در این زمینه وجود داشته باشه. هر سه این گزینه‌ها رو اسرائیل در اختیار داره و میتونه از اونها استفاده بکنه، از هواپیماهای جنگنده، از پهپادها و یا اینکه خرابکاری‌هایی که در انجام داده و که معروف‌ترینش همون حمله به سانتریفیوژاست در گذشته و در نتیجه هر یک از این گزینه‌ها رو که اسرائیل مناسب‌تر ببینه از اون استفاده میکنه برای ضربه زدن به توان
اتمی جمهوری اسلامی. ممنونم از شما. هوشنگ حسنیاری، کارشناس مسائل نظامی با ما. مجلس شورای اسلامی هم امروز شاهد بحث‌های پرتنشی بود. محمد باقر غالیباف شورای حکام و آژانس بین‌المللی انرژی اتمی را به زیاده‌خواهی و حتی تلویحاً به کمک به سرویس‌های اطلاعاتی خارجی متهم کرد. مردم و مجلس شورای اسلامی اجازه نخواهند داد به آژانس که بتونه همینطور دستش باز باشه بیاد و بدون محدودیت هر چه درخواست میکنه، هر کاری رو بخواد انجام بده و به دنبال این باشه که حلقه های اطلاعاتی و جاسوسی کشورهای متخاصم رو بخواد اونها رو تکمیل کنه. محمد جواد ظریف وزیر خارجه ایران هم که امروز به مجلس آمده بود از عملکردش دفاع کرد. آقای ظریف گفت رهبر تصمیم گیرنده نهایی در سیاست خارجی است و از او حمایت می‌کند. اظهارات او با واکنش تند تعدادی از نمایندگان روبرو شد. که من گفتم، هر چه گفتم مقام معظم رهبری شنیدند. اگر دروغ گفتم شنیدند، ایشون گفتن صادقه. اگر راست گفتم شنیدند، ایشون گفتن شجاعه. اگر دروغ گفتم شنیدند، یکی دیگر از مباحث جنجالی امروز در مجلس توافق 25 ساله بین ایران و چین بود. این توافق بخشی از پروژه بلندپروازانه چین موسوم به جاده ابریشم قرن 21 است. این پروژه چیست؟ از کجا به کجا می رود و چرا بعضی کشورها را نگران کرده و ایران کجای آن قرار دارد؟ امشب جاده ابریشم را زیر ذره میبریم تا ببینیم بازسازی این راه باستانی که 2 قرن پیش از میلاد از چین می آمد و از سمرقند و بخارا میگذشت و تا بندرهای شام ادامه داشت چقدر شدنی است. اسم اصلی این پروژه به زبان چینی ایدایلو یعنی یک کمربند یک جاده بود که بعداً شد کمربند و جاده. یک پروژه بلند پروازانه به رهبری چین. منظور از کمربند مسیرهای اقتصادی برای تجارت که اینجا با رنگ سبز نشون داده شده و منظور از جاده راههای آبیه که اینجا با خطوط آبی دیده میشن. این مسیر بیشتر از 60 کشور جهان رو در بر میگیره و چین قراره که توی کشورهای در مسیر پروژه‌های ساخت و ساز داشته باشه که نزدیک به 2/3 جهان رو پوشش میده. بخشی عظیم از دنیا از چین تا قلب اروپا. همونطور که میبینید این پروژه شامل راه آهن، خطوط گاز و خطوط نفت هم هست. مثلا این خط راه آهن قراره از پکن تمام مسیر چین و قلب اروپا رو عبور کنه و به مادرید در اسپانیا بیاد. یا اینجا در ایران قرار راه آهنی از گرگان تا قزاقستان کشیده بشه. ولی حالا این ماجرای ویروس کرونا چه تأثیری روی پروژه گذاشته؟ حقیقت این است که کووید 19 نه تنها پروژه را متوقف نکرده بلکه ادامه هرچه سریعتر و حیاتی بودن آن را خاطر نشان می کند. این پروژه 7 سال پیش کلید خورده و چین یک کنفرانس پرطمطراق پارسال برگزار کرد و خیلی از رهبران جهان رو هم دعوت کرد. هزینه احیای جاده ابریشم بین 1000 تا 8000 میلیارد دلار برآورد شده. اما مثلا پول ساخت و ساز توی یه جای مثل کنیا رو کی میده؟ چین میگه همه رو خودش پرداخت میکنه، یه بخشش رو بلاعوض و بخشش رو به صورت وام. نکته مهم اینه که دولت‌ها به توافقی که در آینده موجب به وجود آوردن مشکلات مالی برای هر دو طرف میشود ورود نکنند. کنیا همین الان هم 9 میلیارد و 800 میلیون دلار به چین مقروضه و برای ساخت یک خط آهن از نایروبی به مونباسا وام گرفته. اگر مثلا کنیا نتونه قرض چین رو بده، چین میتونه بندر مونباسا رو مال خودش بکنه. فقط هم کنیا نیست، همین نگرانی ها درباره سریلانکا و لاوس هم وجود داره. در واقع این نگرانی وجود داره که قراردادهای چین با بقیه کشورها هم خیلی روشن نیست. ایران هم البته در همین مسیر قرار داره و در مورد ایران هم حرف و حدیث کم نیست. ظریف فرمودن که یک توافق 25 ساله‌ای را دارن با چینی‌ها می‌بندن که هیچ مجلس شورای اسلامی در جریان این موضوع نیست. واقعا این وظیفه رئیس هستش، هیئت رئیسه محترم است، مجلس هستش که از دولت بخواد بنده‌های این قرارداد چی هستش، چه سرنوشتی برای 25 ساله کشور با قرارداد با چین دارن می‌نویسن. الان در فضاهای مجازی شایعات بسیار
بسیار گسترده‌ای در خصوص واگذاری نمیدونم کیش و مسائل مختلف داره انجام میشه که اینا اسباب نارضایتی مردم را داره. آمریکا هم سر این طرح با چین سرشاخ شده و حتی ملاقات‌هایی رو با رهبران دنیا انجام میده که جلوی این طرح چین رو بگیره یا دست کم تضعیفش کنه. من در مورد رویکرد غارتگرانه چین در معاملاتی که فقط به سود کشور چین است هشدار داده‌ام. تجارت و سرمایه‌گذاری که می‌تواند در سراسر اروپا و آفریقا انجام پذیرد. حالا آمریکا برای اینکه روی دست چین بلند شه همین پارسال یه پروژه مشابه تعریف کرده و اسمش رو گذاشته شبکه نقطه آبی. ما تلاش کردیم از توی وبسایت وزارت خارجه آمریکا و جاهای دیگه اطلاعاتی در مورد این پروژه به دست بیاریم، ولی این پروژه تازه پارسال اعلام شده و ابعادش هنوز روشن نیست. جاده باستانی ابریشم که ایران در قلب اون قرار داشت نزدیک به 1700 سال بزرگترین شبکه بازرگانی دنیا بود و حالا پکن میخواد با احیای اون کفه ترازو رو به سمت خودش سنگین‌تر کنه، کاری که خیلی هم آسون به نظر نمیرسه. امید شکری، کارشناس دیپلماسی و امنیت انرژی از واشنگتن دی سی با ماست. آقای شکری، همونطور که دیدید احتمالاً در گزارش هم حتی بعضی از نمایندگان مجلس هم ابراز بی‌اطلاعی میکنن از جزئیات این توافقی که ایران با چین امضا کرده. چه جزئیاتی واقعا وجود داره برای عموم که بدونیم دقیقاً در این 25 سال چه توافقاتی بین ایران و چین صورت خواهد گرفت؟ در 2 هفته اخیر فقط روز سند همکاری 25 ساله دو تا کشور در مطبوعات و از سوی دولت اعلام شده و در مورد جزئیات و اینکه قرار هست در طی این 25 سال چه امتیازی از سوی ایران به چین داده بشه، فعلا ایران ترجیح داده که سکوت بکنه و مفاد که مد نظر چین هست و منافع چین رو بیشتر تامین خواهد کرد علنا اعلام نشده. ولی این نکته که باید بهش عرض بکنم، کشورهای و قدرت‌های بزرگ از عنصر سرمایه‌گذاری در زیرساخت کشورهای دیگر برای افزایش نفوذ و افزایش نفوذ سیاسی در منطقه و تاثیرگذاری بر سیاست خارجی کشورها استفاده می‌کنند و فکر می‌کنم چین هم در همین راستا اگر بتونه این قرارداد رو اجرایی بکنه و این قرارداد عملیاتی بشه، نفوذ و حضور چین در ایران و در منطقه بیش از بیش افزایش خواهد یافت. آقای شکری، بر کسی پوشیده نیست که شرایط تجارت ایران با کشورهای دیگر بسیار دشوار هست، به خصوص به خاطر بحث تحریم‌ها. در چنین شرایطی فکر می‌کنید اهمیت چین در چند دهه آینده برای ایران چقدر خواهد بود؟ وقتی دو تا کشور میخوان روابط خودشون رو گسترش بدن، اگر در روابط تجاری و سیاسی به ویژه در بحث تجارت وابستگی متقابل بین در روابط حاکم نباشه، طبیعی است که یک طرف سود بیشتری خواهد برد. چین در حال حاضر به نفت ایران نیازی نداره و کاهش قیمت نفت باعث شده که چین ذخایر استراتژیک خودش رو پر بکنه. اگر چون این قراردادی که ذکر شد فقط پیش‌نویسش تهیه شده و از سوی ایران هم هنوز رسما تایید نشده و طرف چینی هم تا به امروز در موردش چیزی نگفته، اگر هم اجرایی بشه بازم نقش چین در سیاست خارجی ایران افزایش پیدا خواهد کرد و چین میتونه از امکانات ژئوپلیتیک ایران برای بهره‌گیری در پروژه راه ابریشم چین که ایران در مسیر مرکزی اون هستش و اجناس چینی از طریق آسیای میانه و از طریق ایران به خلیج فارس و اقیانوس هند و از طریق ایران به ترکیه و دریای مدیترانه خواهد رسید، میتونه بیشترین بهره را از زیرساخت ایران بگیره. چین از عنصر سرمایه‌گذاری در کشورهای فقیر برای به کار گرفتن زیرساخت این کشورها استفاده میکنه. چنین سیاستی رو در سریلانکا، نپال و لاوس پیاده کرد و راه آهن سریلانکا رو برای 99 سال و نپال رو برای 99 سال در اختیار گرفت، چون این کشورها نتونستن وام دریاتی رو در موعد مقرر به چین برگردونن. چین همین سیاست رو در قرقیزستان و تاجیکستان هم دنبال میکنه که با اعتراض آمریکا مواجه شده. امکانات مالی ایران به طوری هست که در دام همون قضیه دیپت پالیسی یا سیاست قرض چین نیفته، ولی با توجه به اینکه تنش‌ها در روابط ایران و غرب ادامه داره، تا موقعی که تنش‌ها حل نشه و تحریم‌ها حل نشه، فکر نمی‌کنم اگر این قرارداد از سوی چین هم تایید بشه، چین بتونه بیاد و ریسک سرمایه‌گذاری در زیرساخت ایران رو ببینه در بخش انرژی رو بپذیره. باید منتظر حل مسائل احتمال بین ایران و غرب بود تا اینکه تا در آینده و در کوتاه مدت این قرارداد عملیاتی بشه. ممنونم از شما. امید شکری، کارشناس دیپلماسی و امنیت انرژی از واشنگتن دی سی با ما. در برزیل آخرین آمار از کشته شدن 1111 نفر در 24 ساعت خبر می‌دهد. کشوری که رئیس جمهوریش گفته بود کرونا یک آنفولانزای کوچک است و همه بالاخره روزی می‌میریم. هفته پیش هم جلوی اجباری شدن ماسک را در مغازه‌ها و کلیساها گرفته بود. تا حالا بیش از 1.5 میلیون نفر در برزیل بیمار و بیش از 64,000 نفر کشته شدند.
از برزیل به آمریکای شمالی بریم به فلوریدا که در سومین روز پیاپی شمار بیماران جدید از 10,000 نفر هم بالاتر رفته و از در آریزونا ایالت دیگر آمریکا هم چندان امیدوار کننده نیست. ایالتی که بیش از 90% تخت‌های ICUش پر شدن. اینجا در بریتانیا هم دیروز قوانین قرنطینه رو دست کم در انگلستان آزادتر کردن. قرار بود همه فاصله‌شون رو با هم حفظ کنن، ولی این عکس که دیشب در منطقه سوهو گرفته شده رو اگر ببینید، تنها چیزی که درش مشهود نیست ماسک و فاصله. رکورد کشته‌های کرونا در عرض 24 ساعت در ایران هم شکسته و دولت ایران از مرگ 163 نفر در عرض یک روز خبر داده. سازمان بهداشت جهانی هم از این افزایش جدید بیماران کرونا ابراز نگرانی کرده و گفته رکورد تعداد جدید بیماران در 24 ساعت گذشته شکسته و از مرز 212,000 نفر هم گذشته. دکتر بهروز توکلی همگیرشناس از لندن با ماست. دکتر توکلی، چقدر واقعا این نگرانی الان وجود داره که با این آزاد کردن شرایط قرنطینه در شهرهای مختلف افزایش کرونا و موج دوم رو شاهد باشیم؟ این آماری که امروز ایران منتشر کرده، حالا به طور رسمی نگفتن، ولی بیشترین تعداد کشته ها هست از زمانی که کرونا در ایران شیوع پیدا کرده. ببینید الان بحث از موج دوم هستش. همیشه اگر بدون ایجاد محدودیت‌های لازم شروع موج دوم اجتناب ناپذیر هست و در مورد ایران البته آمار مشخصی نمیشه روش تکیه کرد، رو آمارهای قبلی و آمارهای جدید. منتها موج دوم همیشه اگر گفتم اون به اصطلاح محدودیت لازم اجرا نشه دوباره شروع میشه، ولی الان وقتی صحبت از موج دوم میکنن بحث اینه که آیا محدود جغرافی یک کشور هست یا استان هست یا یک شهر بزرگ هست، اینا با هم متفاوته. مثلا فرض تو آمریکا در نیویورک خب اولین ایالتی بود که خیلی اوج گرفت و الان تقریبا به مینیمم رسیده، تعداد کشته به 2 رقمی رسیده تعداد فوتی ها. ولی در ایالت‌های دیگه هم شما اشاره کردید در فلوریدا یا جاهای دیگه شروع شده. خب اینها در کل کشور نگاه کنیم اینا موج دوم نیست، ادامه موج اول هست. ولی اگر مثلا در ایران ما نگاه کنیم، در مشهد یا تهران، اینها یک بار به پیک رسیدن و الان به اصطلاح به خاطر عدم رعایت پروتکل‌های چه فردی و چه چیز سیستماتیک از طرف دولت محدودیت‌های لازم اجرا نشده و دوباره خب این برمیگرده. این اجتناب ناپذیره اگر اینها رعایت نشه. متوجهم. دکتر توکلی، میخوام این ازتون بپرسم که چه دلیلی داره که همین آزاد شدن شرایط قرنطینه در بعضی کشورها به نظر میاد که اوکی بوده، مردم زیادی بیمار نشدن و کشته‌های چندانی ندیدیم، اما بعضی جاهای دیگه مثل همین آریزونا و فلوریدا که بهش اشاره کردیم تعداد بیماران داره افزایش پیدا میکنه. میخوام بدونم دلیلی از رفتارهای آدم‌ها در این نقش داره یا دلیل دیگری داره که در بعضی جاها به نظر داره جواب میده و در بعضی جاها نمیده؟ ببینید از دو زاویه میشه نگاه کرد. یکی سهم افراد هستش، تک تک افراد که بایستی به اصطلاح مسئله فاصله ها رو فرض توی صف ها رعایت بکنن، تو سوپرمارکت، تو ایستگاه قطار یا هر جای دیگه، و یا حتما ماسک بزنن، اینو باید رعایت بکنن، و یا شستشوی دستان، و بخصوص در فضاهای بسته، اتاقهای بسته نباید مدت طولانی قرار بگیرن، حتی چه تو ادارات باشه یا توی اتوبوس و قطار هر جای دیگه، توی سوپرمارکت باشه. حتی اکثر سعی بکنن که اگر هر چه مدت زمان بیشتری اینا در فضای بسته بمونن، اگر اون فضا آلوده باشه خب ریسکش خیلی بالاتره که اینا مبتلا بشن. این برمیگرده به افراد. منتها از اون طرف به اصطلاح محدودیت‌های سیستماتیک از طرف دولت و مقامات مسئول باید انجام بشه. اونها فرض اجباری کردن ماسک در وسایل نقلیه جمعی، توی سوپرمارکت ها، هر جایی که میخوان جمع بشن، خیلی از کشورها این رعایت میکنن و حتی جریمه میذارن برای کسایی که این مسائل رعایت نمیکنن یا فاصله ها رو رعایت نمیکنن. و از اون طرف هم جدای از این تعداد تست ها و تست های دقیقی، اگر کسی مبتلا هست بلافاصله باید ردیابی بکنن تمامی کسایی که این فرد در چند روز گذشته باشون در ارتباط بود. اون افراد هم باید تست بکنن، اگر اون مبتلا هستن باید قرنطینه بشن. و یه موضوع دیگه هم که هست، آیا کسانی که به لحاظ اقتصادی توان اداره به اصطلاح خرج خونشون ندارن یا اداره امور اقتصادیشون ندارن، آیا حمایت‌های مالی هم وجود داره براشون یا نه؟ ممنونم از شما. از دو زاویه است، یکی فردی و یکی هم سیستماتیک و از طریق دولت و مسئولین. سپاسگزارم. دکتر بهروز توکلی از لندن با ما. بیش از 6 هفته از کشته شدن جورج فلوید به دست پلیس مینیاپولیس در آمریکا می‌گذرد. در این مدت راهپیمایی‌هایی در اعتراض به نژادپرستی در کشورهای مختلف جهان
برگزار شده. امروز هم گروهی از شهروندان لندنی بار دیگر با شعار زندگی سیاهان مهم است به خیابان‌ها آمدن. همکارم سوران قربانی در میان آنها با ماست. سوران، بهم بگو که در این شرایطی که تازه کرونا هم بوده و یکم شرایط رو آزادتر کردن، چقدر جمعیت آمده، شرایط به چه صورتی؟ جمعیت حدود 1000 نفر از یکی از میدان‌های اصلی شهر لندن حرکت کردن و حالا در میدان پارلمان هستند، در مقابل پارلمان بریتانیا. جمعیت اونها حدود 1000 نفر هست، ولی زمانی که اونها به اینجا رسیدن، گروه دیگری از معترضان به اونچه که در یمن اتفاق میفته اونجا جمع شده بودن و حالا ما مجموعه دو تا گروه رو داریم. گروهی که در اعتراض به نژاد پرستی و تبعیض نژادی در بریتانیا اینجا اومدن و گروه دیگر که از آنچه که اونها سیاست‌های نژاد پرستانه و غیر انسانی عربستان سعودی و بریتانیا و متحدانش در یمن میخونن اینجا گرد آمدن و چون خبرهایی بوده در روزهای گذشته وضعیت انسانی یمن، وضعیت بسیاری از بچه‌ها وضعیت دشواری رو اونجا دارن و مسئله قحطی روبرو هستن. ممنونم از سوران قربانی، خبرنگار ما در مرکز لندن. به دلیل همین وضعیت کرونا بازی فوتبال در ایران بدون حضور تماشاگران برگزار می شود، اما تیم پرسپولیس از هواداران خود خواسته تا با واریز مبلغی ماکت خود را بسازند. این ماکت در جایگاه تماشاگران قرار خواهد گرفت، ولی در ابتدای این اطلاعیه آمده که ویژه آقایان، بنابراین حتی ورود عکس زنان هم به ورزشگاه‌ها ممکن نیست. این در حالی است که فیفا، فدراسیون جهانی فوتبال، حضور تماشاگران زن در تمامی بازی‌های فوتبال در ایران را الزامی دانسته. بازی‌های فوتبال در بعضی کشورهای دیگر جهان هم از ماه پیش بدون حضور تماشاگران دوباره شروع شده. در این بازی‌ها به جای تماشاگران همیشگی گاهی عروسک یا ماکت روی صندلی‌ها نشانده شده و گاهی هم دی‌جی‌ها برای تشویق دو تیم به میدان آمدند. اینجا در بریتانیا هم امشب لیورپول، دو تیم محبوب لیورپول و آستون ویلا با یکدیگر روبرو شدن. هواداران دو تیم از حضور در ورزشگاه محرومند، اما می‌توانند در میخانه‌ها روی تلویزیون این بازی رو تماشا کنند. رضا محدث همکارم از بخش ورزشی هم به لیورپول رفته. رضا، بهم بگو که اگر قراره در تلویزیون ببینیم تو چرا رفتی لیورپول؟ اتفاقا فرداد ما هم داشتیم اینجا در کنار توی موبایلمون بازی رو تماشا می‌کردیم. اومده بودیم اینجا ببینیم که آیا با هواداران تیم لیورپول به در حقیقت درخواست یورگن کلوپ و شهردار لیورپول احترام گذاشتند و نیومدن بیرون، همونطور که در پشت سر من می‌بینی نیومدن. البته بازی در حال جریان، نیمه اولی 0-0 همین دقایقی پیش به پایان رسید. باید بهت بگم که فرداد دقایق قبل از این که بازی شروع بشه و اتوبوس تیم ها میومدن، حدوداً 100-120 نفر از طرفداران که اکثرا همین اطراف زندگی می‌کردن اومدن اینجا بازی رو تماشا کردن و تیم رو در واقع تماشا کردن، تشویق کردن و بعد از اینکه اتوبوس‌ها به داخل استادیوم رفتن، محل رو ترک کردن و بازی رو از خونه یا میخانه‌های اطراف اینجا تماشا می‌کنند. همونطور که میدونی و همونطور که اشاره کردی، ترفندهای مختلفی مد نظر قرار گرفته برای اینکه جای خالی ورزشگاه و هواداران تو ورزشگاه پر بشه. از عروسک گرفته، از چاپ ماکت گرفته، مثلا هواداران وست هم در آلمان در بوندسلیگا عکسشون رو چاپ کردن، بنر بزرگشون رو زدن روی صندلی‌ها. در ایران هم متاسفانه همونطور که اعلام کردی پرسپولیس از هواداران مردش خواسته بود که تصویر خندان خودشون رو براشون بفرستن تا در ورزشگاه آزادی. دیروز دیدیم که پخش شد، نصب شده بود. متاسفانه دیدیم که زنان حتی تصویرشون هم اجازه نداره در ورزشگاه حاضر باشه. البته همیشه هم زیاد به کام مسئولان خوش نیومده. در مسابقات کیلیگ تیم اف سی سئول خواست یه ابتکار تازه بزنه، از ماکت‌ها، از مانکن‌های یه سری مانکن سفارش داد بیاد در ورزشگاه باشه، جای خالی هواداران رو پر بکنه. اما همونطور که دیدیم متاسفانه اینا مانکن‌های جنسی بودن و باعث انتقاد شدید هواداران و تماشاگران تلویزیونی اون شد. $81,000 کیلیگ باشگاه اف سی سئول رو جریمه کرد و مجبور کرد که این باشگاه بیانیه صادر بکنه، عذرخواهی بکنه و بگه که ما متاسفانه جزئیاتی نمیدونستیم، فقط مانکن‌ها رو سفارش داده بودیم. به هر حال این شرایط جدید فوتباله که باید باهاش کنار بیایم. رضا، چند ماهی بود بالاخره تیم‌های مختلف بازی نکرده بودن، آرام آرام داره شرایط بازی‌ها برمیگرده. چه حس و حالی داره اونجا؟
فرداد، همونطور که اشاره کردی، این که میخانه ها باز شده، این که رستوران ها باز شده از دیروز در بریتانیا و در انگلستان باید بگم بهتره، میشه دید که توی شهر رفت آمد هست. من که می اومدم به سمت استادیوم دیدم که میخانه ها باز هستن، علامت زدن که بازی لیورپول رو بیاین ببینید. این تغییر اساسی داشته در حقیقت برای اینا، چون نمیتونن مثل همیشه بیان اینجا تو ورزشگاه تیم محبوبشون رو تشویق بکنن. معمولا قبل از بازی‌های لیورپول وقتی که میزبان است تمام صندلی‌ها میشه اینجا مملو از تماشاگر میشه. دفعه قبل که اومده بودن پر بود از تماشاگران، حتی بازی هم که شروع میشد همینجا نشسته بودن، بازی رو از تلویزیونشون از موبایلشون نگاه میکردن. امروز اما خبری از اون نیست و همه در خونه هستند و یا میکده ها دارن بازی رو تماشا میکنن. شاید بعد از بازی اگر لیورپول ببره بیان بیرون و یه بار دیگه جشن قهرمانیشون رو بعد از 30 سال مثل سال قبل، مثل هفته قبل که جشن گرفتن، اینجا دوباره جشن بگیرن. رضا محدث در لیورپول، ممنونم از تو و ممنونم از شما که ما رو همراهی کردید. تا فردا همین موقع بدرود.